ما یه محرومیت هایی داریم. یه بخشش این محرومیت دیدار فیزیکی حضرت. محرومیت دوم محرومیت معرفتیه که من صبح از خواب بلند میشم تا شب که میخوام بخوابم جوری زندگی میکنم که کنه به امام نیاز ندارم. در حد این که دلار بالا پایین میشه میفهمم ممکنه رو معیشتم اثر بذاره، 1/10 هم به امام زمان توجه ندارم. جایی لنگش نیستم، گیرش نیستم، در حالی که من سراسر نسبت به او فقر محضم. این خلأ معرفتی، این گیر معرفتی باعث شده که من در طول هفته یاد او نیستم. اگرم یادش کنم یه دعای فرجی که فلان کسک گفته تو قنوت بگو یا چیز خوبیه. کسی که تشنگی داره له له میزنه سراغ آب برای ثواب نمیره، میره که سیراب بشه. من مشکل معرفتی دارم و تشنه نیستم. صبح تا شب آبادونم سر جاش باشه و بعضی دیگه از مشکلاتم برطرف بشه و 4 تا حاجتم رفع و رجوع بشه، به امام زمان نیاز ندارم. لذا محرومم.